سمین حرف منو گوش کن. هرچند بده اتفاقی که برای خرم افتاده دیگه حتی نزدیکتم نمیشه، اما اون سیریشه. اگه نزدیکت شد اصلا مراعاتشو نکن، میتونی با کفشت بزنیش. شما دارین از خرم حرف میزنی؟ مطمئنین حالتون خوبه زنمو؟ با اتفاقی که برای اون افتاد اگه عاقل باشه خودشو کنار میکشه و فرار میکنه. شما چیکار کردین؟ شما با خرم چیکار کردین؟ من هیچ کاری نکردم. حالا هر کاریم که لازمه تو میکنی، من که فقط میشینم و تماشا میکنم. یه لحظه، تو هنوزم گوشواره مامان اون عوضی رو میندازی؟ زنمو، این تنها یادگاری مامان خرمه. یه ذره با احترام اسمشو ببرین لطفاً. سمین، با وجود دونستن حقیقت در موردش تو چطور میتونی؟